ما و شما موظف هستیم که دین خود را از کی بگیریم. ها شما به من بگو دین خود را از کی میگیری؟ دین را از کی میگیری آخر؟ توحید جزء دین نیست؟ خب اساس دینه. از کی میگیری اینها؟ از ملاحده یونان یا از اهل بیت اطهار علیهم الصلاة والسلام؟ اصلا اخذ معارف از غیر اهل بیت علیهم الصلاة والسلام این فسق، این سبب شقاوته. فلاسفه یک مقدار حرفایشون درسته و بعد در کنارش خیلی حرفای باطل دیگری هم دارن که کفر محض، و جز از ظلمت، و جز از تاریکی، و جز از این که ذهن انسان را بله دور از حقیقت بکنه دیگر هیچ دستاوردی نداره. البته فلسفه عوام الناس نمیدانن فلسفه چیه. فلسفه معناش تعقل نیست. ما دشمن تعقل نیستم. تعقل خیلی فکر کردن کار خیلی خوبه. حقایق دین را آدم فکر بکنه